آیا ضحاک ماردوش و داستان دهشتناک او وجود خارجی داشته است؟ آیا خروش فریدون علیه ضحاک یک حقیقت تاریخی است؟ اگر داستان فریدون و ضحاک حقیقت تاریخی داشته است، در چه زمان و در کجا به وقوع پیوسته است؟ برخی از محققین فریدون اساطیری را با کوروش بزرگ برابری دادند. آیا چنین دیدگاهی قابل قبول است؟ در این ویدیو خواهیم دید که فریدون اساطیری نه کوروش بزرگ، بلکه بزرگترین پادشاه هزاره سوم قبل از میلاد در سراسر آسیای غربی بود. مرزهای قلمرو او از فلات ایران تا دریای مدیترانه گسترش داشت. یادمان باشد تاریخ گذشتگان چراغ راه آیندگان است. ملتی که بیگانگان تاریخش را بنگارند محکوم به فنا. ما ایرانیان به واقع که هستیم؟ نیاکانمان چه کسانی بودند و کجا زندگی می‌کردند؟ چه پیوندی میان ما ایرانیان و تمدن با شکوه بین النهرین وجود دارد؟ اینها پرسش‌هایی است که ما قصد داریم در کانال سرزمین شیر و خورشید به اونها پاسخ بدیم. درود بر علاقه‌مندان به تاریخ، فرهنگ و هویت ایرانی. در این ویدیو قراره درباره ریشه‌های تاریخی و اسطوره فریدون پیشدادی و ضحاک صحبت کنیم. همونطور که اشاره شد، بسیاری از محققین سعی کردند که فریدون پیشدادی رو با کوروش بزرگ برابری بدند.
ولی در این برابری دادنها اساساً مشکلات بنیادینی وجود داره. شاید یکی از مهمترین اونها این باشه که ایرانیان برای چه نام کوروش رو به همان شکل که هست در تاریخ خودشون ثبت نکردن و نام دیگری مثل فریدون رو بر اون نهادن. البته صورت اوستایی نام فریدون سرعیتون است که باز هم هیچ شباهتی به نام کوروش یا کورش بر طبق محتویات کتیبه بیستون نداره. قبل از آغاز بررسی ریشه‌های تاریخی اسطوره فریدون، ابیاتی چند از شاهنامه را با هم مرور می‌کنیم. فریدون به خورشید بر برد سر، که مرتنگ بستش به کین پدر. سپاه انجمن شد به درگاه او، به ابر اندر آمد سرگاه او. همی رفت منزل به منزل چو باد، دلی پر ز کینه سری پر ز داد. به خشکی رسیدند سر کینه جوی، به بیت المقدس نهادند روی. به تازی کنون خانه پاک دان، برآورده ایوان ضحاک دان. بدانست کان خانه اژدهاست، که جای بزرگی و جای بهاست. طلسمی که ضحاک سازیده بود، سرش با آسمان بر فرازیده بود. فریدون ز بالا فرود آورید، که آن جز به نام جهاندار دید. پس آنگاه ضحاک شد چاره جوی، ز لشکر سوی کاخ بنهاد روی. ز بالا چو پی بر زمین برنهاد، بیامد فریدون به کردار باد. بر آن گرزه گاو سر دست برد، بزد بر سرش ترگ بشکست خورد. بیامد سروش خجسته دمان، مزن گفت کورا نیامد زمان. ببردند ضحاک را بسته خوار، به پشت هیونی برافگنده زار. بیاورد ضحاک را چون نوند، به کوه دماوند کردش ببند. ببستش بر آن گونه آویخته، از او خون دل بر زمین ریخته. از او نام ضحاک چون خاک شد، جهان از بد او همه پاک شد. همونطور که توضیح دادم، بسیاری از محققین سعی کردند که فریدون پیشدادی رو با کوروش کبیر برابری بدن، اما این برابری اساساً منطبق با محتویات تاریخ روایی ایران نیست و اگر فریدون رو هم بشه با کوروش برابری داد، اون وقت ما در مورد کمبوجی، داریوش و پادشاهان دیگر هخامنشی با مشکلات عظیمی روبرو میشیم، چون به هیچ عنوان نمیشه منوچهر رو با کمبوجی یا داریوش برابری داد و این روال دچار مشکل میشه، به خصوص برآمدن یوماتمو یا همون بردیای دروغین با هیچ بخشی از شاهنامه آنچنان که بایسته و شایسته هست هماهنگی پیدا نخواهد کرد. پس به نظر میرسه به احتمال زیاد فریدون رو نمیتوانیم با کوروش بزرگ برابری بدیم. اما به جای این که فریدون رو
تجلی یک شخصیت تاریخی در قرن ششم پیش از میلاد بدونیم، من شما رو نه به سال 559 قبل از میلاد بلکه شما رو به سال 2340 پیش از میلاد میبرم، جایی که جوانی به نام سروکین یا همون سارگون اکدی در برابر ظالمترین پادشاه زمانه خودش یعنی زگه سومری قیام میکنه. در شباهت‌های میان زگه و ضحاک در ویدیوهای آینده صحبت خواهم کرد. امروز تنها سعی می‌کنم تمرکز خودم رو روی فریدون پیشادی بذارم. ساختار لغوی سروکین و نام اوستایی فریدون یعنی سرعیتونه شباهت‌های لفظی قابل توجهی با هم دارن، اما خب به هر حال از نظر علمی هیچ وقت شباهت لفظی برای ما کفایت نمی‌کنه. باید حتما اطلاعات و داده‌های بیشتری در مورد شخصیت‌های تاریخی اسطوره‌ای داشته باشیم که از انطباق اونها با هم اطمینان بیشتری حاصل کنیم. ما برای مقایسه این دو شخصیت سعی می‌کنیم روایت‌های شاهنامه و اوستا رو از یک سو و داده‌ها و اطلاعات باستانشناسی رو از سوی دیگه در مقابل هم قرار بدیم. مهمترین موضوع در مورد فریدون در آغاز تولد او موضوع مرگ پدرش هست. آبتین در لحظه تولد فریدون از دنیا میره و این با اتوبیوگرافی که سروکین از خودش به جا گذاشته برابر هست، چون سروکین به عبارتی میگه من بدون پدر به دنیا آمدم یا پدر خودم را نشناختم. به این معنا نام مادر فریدون هم فرانک هست و این واژه شباهت لفظی بسیاری داره با نام زادگاه سروکین یا سارگون اکدی. او زادگاه خودشو آزوپیرانو میخونه که صورت خلاصه اون یعنی پیرانو با نام فرانک شباهت قابل توجهی داره. اما مهمترین مسئله در زندگی فریدون قیام او علیه ظالمترین پادشاه زمانه یعنی ضحاکه. این اتفاق هم در واقع مهمترین رخداد زندگی سروکین یا سارگون اکدی است. او در برابر زگه یا لوگل زگسی آخرین پادشاه سومری قرن 24 پیش از میلاد قیام میکنه. در واقع نام لوگل زگسی از 3 بخش تشکیل شده: لوگل زگسی که لوگل در واقع لقب اوست و بخش اصلی نام او رو زگه تشکیل میده که شباهت آشکاری با نام ضحاک داره. یکی از عجیب ترین نکات در مورد شکست دادن لوگل زگسی این هست که سارگون اکدی یا سروکین بعد از شکست دادن او رو نمیکشه، بلکه او رو به قل و زنجیر میکشه و در معبد خدایان در شهر نیپور به اسارت در میاره. خیلی عجیبه که این روایت
مشابهش عیناً در مورد نبرد میان فریدون و ضحاک در بطن شاهنامه بازتاب پیدا کرده. فریدون همونطور که از ابیات شاهنامه خونده شد ضحاک رو نمیکشه و او رو در کوه دماوند به بند میکشه. جالبی هست یاقوت حموی دماوند رو علیرغم اینکه نامی است برای کوهی در فلات ایران، نام دیگر بابل یا بخشی از بابل عنوان کرده که این نشون میده تاریخ روای ایران اطلاعات خوبی رو در بطن محتویات خودش داره، حتی اگر با چشم غیر تخصصی به نظر برسه اون اطلاعات غلط یا بی‌ارزشی هستند. این ادعای مسعودی نشون میده که در واقع توجه ایرانیان در این روایت و در این داستان به سمت سرزمین بابل مکتوف بوده. اما مهمترین اتفاقی که در دوره سارگون اکدی ما باهاش روبرو هستیم داستان فتح سرزمین آمانوس و جنگل‌های سرو هست. او در دوران آغازین پادشاهی خودش وقتی که در حال کشورگشایی هست، ما با یک کتیبه خیلی مهمی روبرو میشیم که ادعا میکنه که در برابر خدای دگن به زانو افتاد و از او به خاطر بخشیدن 3 پادشاهی در سرزمین آمانوس و جنگل‌های سرو سپاسگزاری کرد. پادشاهی زیردست در روایت‌های اساطیری با نماد پسر بازتاب یافته. در واقع پسر بیولوژیکی در روایت‌های اساطیری عملاً خود پادشاه هست، یعنی اون پسری که جانشین پدرش میشه در روایت‌های اساطیری با نام خود پدر خونده میشه، چون در واقع باور بر این بوده که فره ایزدی پدر به او منتقل میشه و به همین دلیل هست که پادشاهان شاهنامه هر کدوم چند صد سال حکومت میکنن. این چند صد سال حکومت کردن اونها که قاعدتاً در دنیای عادی غیر طبیعی به نظر میرسه، نمادی از دوران یک سلسله پادشاهی داره، یعنی پسر پس از پدر با همون نام خونده میشه. در واقع هر پادشاه نماد یک سلسله است و عنوان او یا نام او نام سرسلسله هست. پس وقتی که در روایت‌های اساطیری از پسر یاد میشه، دیگه این پسر اون پسر عادی در جهان واقعی و زندگی روزمره ما نیست، اون معنا رو نمیده، بلکه تعبیر اون در هسته‌های تاریخی به معنای پادشاهی زیردست هست. پس وقتی که ما متوجه میشیم که سروکین یا سارگون اکدی 3 پادشاهی زیردست رو در سرزمین آمانوس و جنگل‌های سرو به دست میاره و یا در واقع 3 سرزمین رو به عنوان زیردست خودش تصرف میکنه، عملاً این به این معناست که در اسطوره این گونه تعبیر میشه که اون پادشاه صاحب 3 پسر میشود. اون نکته جالبی که اینجا وجود داره نام سرزمین آمانوس و شهرت بی اندازه جنگل‌های سرو در جهان باستان هست. جالب هستش که دقیقاً در شاهنامه هم ما با روایت‌های مشابهی روبرو هستیم. فریدون 3 پسر داره و این پسرانش در واقع دامادهای سرو پادشاه سرزمین یمن هستند و دخترهای سرو پادشاهان سرزمین یمن رو به عقد و نکاح خودشون در میارن. در این روایت من باید تاکید کنم که حالا زن یا دختر همواره در روایت‌های اساطیری، نه صرفاً اساطیر ایرانی بلکه در اساطیر ملل دیگر هم تا حدود این امر صادق هست که زن و دختر نماد سرزمینه. یعنی وقتی که پادشاهی
دختر پادشاه دیگر رو به عقد خودش در میاره، یعنی انگار بخشی از سرزمین اون پادشاه رو متصرف میشه. معمولا هم در روایت‌های اساطیری، به خصوص اساطیر شاهنامه، شما میبینید که وقتی پادشاه دیگه ای رو مغلوب میکنه، بهش میگه دخترتو باید بدی به من. این دقیقا همون هست، یعنی پادشاه دیگر رو مغلوب کرده. از نظر تاریخی این تعبیر رو داره که پادشاه دیگر رو مغلوب کرده و بخشی از سرزمین او رو به تصرف خودش در آورده. اما بریم در مورد این دخترها بدونیم و در مورد نام سرزمین یمن. واقعیت این هستش که واژه یمن و آمانوس خودشون تا حد خیلی زیادی دوباره شبیه هستن و با شباهت واژگان دوباره روبرو هستیم و به نظر میرسه که تا اینجای کار دوباره ما با تطابق روایت‌های شاهنامه درباره فریدون و رخدادهای تاریخی دوران سارگان اکدی مواجه هستیم. اما نام این دخترها نیز خودشون حاوی اطلاعات مهمی درباره ریشه‌های تاریخی اسطوره فریدون هست. نخستین دختر آرزو نام داره. دومین دختر ماه آزادخوی و سومی هم سهی. ببینید این پادشاهی ها کجاها قرار داشتن. اولین پادشاهی اورشو هست که نام او رو من با آرزو که بسنجم میبینم که به نظر میرسه که در بطن شاهنامه این واژه اندکی تغییر کرده و شهر اورشو به آرزو تبدیل شده. اورشو نزدیک شهر مهمی بود به نام ایبله که یکی از مهمترین مراکز سیاسی جهان باستان بود و این شهر نزدیک حلب هست. شاید نام حلب هم از همین عنوان ایبله متأثر شده باشه. نام دختر دیگر سهی هست که این هم به یکی دیگه از پادشاهی های ملحق شده به قلمرو فرمانروایی سارگان اکدی خیلی نزدیک هست. پادشاهی بعدی ماری در سرزمین سهوم که این سهوم با سهی دوباره شباهت آشکاری دارد. سومین پادشاهی یرموتی هست که خب شاید بپرسید دیگه یرموتی به سومین دختر یعنی ماه آزادخوی ارتباطی نداره، اما الان میخوام توضیح بدم که نه، چون این نیست و ارتباط پیدا میکنه. به نظر میرسه که یرموتی مطابق عادات ایرانی ها تعبیر زبانی شده، یعنی ایرانی ها عادت داشتن وقتی واژه بیگانه ای وارد زبانشون میشده اون رو به واژه‌ای شبیه به واژه های آشنای خودشون برگردونن. به خاطر همین و این در شاهنامه، در بطن شاهنامه هم بسیار بازتاب پیدا کرده. خیلی از واژه ها رو میبینیم و در آینده نشون خواهم داد که اینها متأثر از همدیگه هستن و به همین طریق واژه بیگانه ای آمده وارد زبان حالا اوستایی یا پهلوی شده و اون واژه رو تغییر دادن به شکل واژه‌ای که بومی هست در آوردنش. یرموتی احتمالاً به ایرموتی یا ایرما رفته و این واژه در زبان پهلوی به معنای ماه آزاده است، چون ایر به معنای آزاده است و ماه هم همون ماه زبان فارسی است در زبان پهلوی. ایر همونطور که گفتم به معنای آزاده است. مثلا جایی در شاهنامه میخونیم که سیاوش منم نزپری زادگان، ز ایرانم از شهر آزادگان. ایران به این تعبیر معنای شهر آزادگان رو میده. پس یرموتی در واقع میشه ماه آزاده، همون ماه آزادخویی که در واقع فردوسی ازش یاد کرده. اما جالبه که یرموتی
در متن تورات به دو صورت دیگه هم ازش یاد شده. یعنی وقتی که تورات از این شهر داره یاد میکنه، این شهر عملا موقعیتش میفته در لبنان یا جنوب سوریه. به هر حال در ناحیه کنعان هست این شهر و در تورات از این شهر یاد شده. حتی این صورتی که از نام این شهر در تورات میبینیم جرمو هست و بعد رمه. جالبه که این رمه بسیار به واژه روم در شاهنامه نزدیکه. یعنی یکی از اون پادشاهی ها روم هست که در واقع این رومی که در شاهنامه اومده امپراتوری روم در اروپا نیست، بلکه اشاره به این منطقه یا در ناحیه داره که عملا ناحیه کنعان هست. نام دیگه اورشو که همونطور که خدمتون ذکر کردم، این کجا قرار داشت؟ این در جنوب آناتولی قرار داشت، شمال سوریه و جنوب آناتولی، دقیقاً پای کوهستان تور قرار داشت. و جالب هستش که نام فرزند دیگر هم در واقع تور هست و توران به او بخشیده میشه. نام فرزند دیگر فریدون. و سومی در مورد سهی که همسر ایرج هست، در واقع باید بگم که منطقه سهون نزدیکترین منطقه به بابل باستان. من یه توضیح کوچیکی بدم، اینکه بابل رو در زبان آریایی یعنی زبان هخامنشیان بابیر میخوندن و اساساً بابل همون ایران شهره و این فرهنگ تا 1200 سال بعد تا دوره ساسانیان همواره این فرهنگ وجود داشت که بابل رو ایران شهر میخونده. یعنی این ایران درست هست که از واژه آریا آمده است و با اون هم ریشه هست، اما اینکه واژه آریا خودش از کجا آمده است همچنان مورد پرسش هست که اصلا چه معنایی داشت. آیا عنوان یک قوم بوده یا نام بخشی از منطقه جغرافیایی شمال فلات ایران، شرق فلات ایران، کجا بوده این منطقه؟ ما هیچ توضیحات روشنی در موردش نداریم، اما میدونیم که این نام میتواند از بین النهرین اومده باشه و چون اقوام دیگه ای رو میشناسیم در بین النهرین که اونها هم آریایی خطاب میشدن. مسعودی جای دیگه ای در کتاب خودش ذکر میکنه که در واقع ساکنین منطقه لوانت، همون منطقه سوریه، لبنان، اسرائیل، فلسطین تا شمال مصر رو آریایی میخوندن. شاید بپرسید که چرا پس در کتاب‌های ودایی مثل ریگ ودا که متعلق به هندوان هست و محل نوشته شدن اونها دره پنجاب هست، یعنی شاید چند هزار کیلومتر فاصله داره با بین النهرین، چرا اونجا پس واژه آریا دوباره ظهور کرده؟ باید گفت که در واقع این موضوع مربوط به قرن‌های 14 و 15 قبل از میلاد هست، زمانی که میتانی ها خودشون آریایی بودن، هندو ایرانی بودن. میتانی ها قدرت بلا منازع سیاسی در بین النهرین بودن و ارتباطشون همچنان از طریق فلات ایران، یعنی همین کشور ایران ما امروز، با ساکنین دره پنجاب و آریایی هایی که اونجا سکونت داشتن حفظ شده بود، چون اصلا میتانی ها از اونها جدا شده بودن و به بین النهرین اومده بودن. به نظر میرسه بسیاری از تعابیر فرهنگی، دینی و مفاهیم مقدسه، موضوعات و مضامینی مانند جهانبینی و نوع نگاه به جهان پیرامون به نوعی از مناطق
شمالی لوانت که به نوعی منطبق بر سوریه هست و سرزمین شام و فلات ارمنستان که کانونهای دیگری از شکل‌گیری آیین پرستی بودند، از طریق میتانی ها به دره پنجاب منتقل شده. البته در این موضوع که بسیار موضوع حساسی است از نظر علمی، در آینده به تفصیل صحبت خواهد شد. اما آنچه که اینجا مورد نظر ما هست این هست که در واقع مفهوم آریا یا ایر یا ایران خاستگاهش بر طبق منابع ایرانی به دشت آسیای مرکزی بر نمیگرده، بلکه در واقع به بین النهرین و مناطق شمالی اون به ویژه مربوط میشه. از این رو ایر یا همون بابل در نگاه مردمانی که به زبانهای آریایی صحبت میکردن به نوعی به معنای ایران شهر هست یا دروازه ایران و از این باب باید برمیگردیم به دختران پادشاه یمن و سه پادشاهی دست نشانده سارگون. اونی که نزدیک ترین هست به بابل یا همون ایران شهر سوهوم هست، مرکز فرمان روایی آن چیزی که در شاهنامه تعبیر ازش شده به ایرج. این کلیپ در همینجا به پایان میرسه، اما در بخش دوم مطالعه اسطوره فریدون و ضحاک قرار هست درباره ایرج و داستان بسیار شورانگیز و سوگاورش صحبت خواهیم کرد.